درود بر شما. طبق معمول ما در آلمان هستیم تجارتاً و با توجه به اینکه هوا خیلی هم گرم هستش، نگران نباشین، اینجا خیلی زیبا میشه با شما الان حرف زدش. البته من فکر کنم میشه 10 دقیقه کافی باشه، چون موضوعی که شما دارین اینقدر جالبه که من نمیخوام وقت شما و دوستان دیگه‌تون رو بگیرم. من ممنونم از شما، میکروفون در اختیار شماست و به دوستان گفتم که همیشه اون چیزایی که شما می‌نویسید، ضمن اینکه یه طنزی هم داخلش هست و همه می‌دونیم که طنز حقیقتی هست که توی زندگی هست، ولی شما به یه نوعی می‌نویسین که دلچسب باشه برای ما. و من توصیه میکنم به دوستان که از صفحه فیسبوک شما هم دیدن کنن، در حین صحبتهای شما صفحه فیسبوکتون رو هم نشون میدن، این شما و این هم بینندگان و شنوندگان تلویزیون مردم. بفرمایید. سپاس فرمان. چیزی که الان بسیار جالب هست، شاید امروز مخصوصا با توجه به اتفاقی در سازمان ملل افتاده، روزی که ما با هم دیگه داریم حرف میزنیم، روز 4 ژوئن روز جهانی کودکانه، کودکانی که قربانی خشونت هستن، و اینو سازمان ملل مخصوصا گذاشته که در این روز بیشتر جوامع دنیا و مردم و خانواده ها حداقل فکر بکنن در رابطه با کودکانی که قربانی خشونت هستن. و شاید از این لحاظ بد نباشه که کوتاه چند موضوع برای شما توضیح بدم که امروز هم که روز جهانی کودک هست که قربانی خشونت هستش، ما دادگاهی داشتیم، دادگاه خانواده داشتیم، ولی جالب کار اینه که در اینجا مادر و پدر قربانی خشونت فرزند بودن. و از این لحاظ بعضی وقتا آزادی باعث میشه که کم کم در جامعه غربی همه چیز رو جاشو عوض بکنه. من نمیخوام اون رو وارد بحث خشونت خانواده ها بشم، بلکه در رابطه با ماجرای دادگاه که اگه هر شخصی در هر جای دنیا گوش میده، نگاه میکنه، میتونه چجوری از حق خودش در دادگستری دفاع کنه. آگاهی به حق خودش میتونه به انسان ها کمک بکنه، مخصوصا در کشورهایی که قانونمند هستن. حالا شما بفرمایید در چه قسمتش الان میتونم براتون توضیح بدم. اولا خیلی ممنونم که شما در این مورد میخواید صحبت کنید. خبری بود توی به اصطلاح خبرهایی که روی فیسبوک و جای دیگه هست، راجع به سوء استفاده جنسی یک معلم یا یک ناظم ایرانی از بچه ها. آیا اینها هم جزو آزار و اذیت، چون آزار جنسی دیگه، اینا حساب میشه یا نه؟ و در موردی که شما گفتید که الان زمانه ای شده که بعضی وقتا بچه ها پدر و مادرشون رو اذیت و آزار میکنن، توی آمریکا خب خیلی وقتا بوده که گفتن مردا خانم ها رو، همسرانشون رو به اصطلاح اذیت و آزار میکنن. الان میگن آماری که زنها شوهرشون رو اذیت میکنن، میزنن، حمله میکنن، اینها داره میرسه به پای مردها. اگه در این دو مورد، یکی اون مسئله‌ای که در میدیای ایرانی ما دیدیم، ناظمی که به بچه ها تجاوز کرده، و یکی هم این ماجرای همون عوض شدن شکل اینها که دیگه فقط مردها نیستن به خاطر مرد سالاری یا به خاطر شکل بدنی و فیزیکلیشون زور بگن به خانم ها، بعض وقتا خانم ها هم یا حتی بچه ها هم بر علیه پدر مادران به اصطلاح زور میگن و آزار و اذیت میرسونن. بفرمایید. در رابطه با آزار جنسی که در ایران در مدرسه اتفاق افتاده، منظورتون در آموزش و پرورشه، درسته؟ بله بله. گویا یه ناظمی به 16 تا بچه، اونم پسر، به اصطلاح تجاوز کرده. حالا میگن اسمش عوض شده آمیزش و پرورش. حالا نمیدونم. دوست دار، این همون طنزی بود که گفتم آقای ایران بومی در حین اینکه یه مسئله بغرنج و مشکل اجتماعی رو بیان میکنن، باز با اون طنزشون یه مقداری تحمل اینها رو برای من شما آسان تر میکنه. من از این بابت از شما ممنونم. بفرمایید. آمیزش خشونت، این اتفاقی که افتاده، حالا من چون فقط رادیو تلویزیون توضیح داده و خب مطمئنن در قسمت حقوقی وقتی بررسی بشه هزاران اطلاعات دقیق تری هستش، و به عنوان شخصی که در دادگستری یه ذره تجربه داره، من میتونم بگم زیاد اطلاعات رادیو تلویزیون من اعتماد ندارم، و چون پرونده جلوی دستم نیست نمیتونم این آقا رو متهم کنم، نمیتونم برادرش رو بگم. ولی خشونت در مسائل خیلی شدید پیش میاد که وابستگی باشه. من
ما دیدن رو خشونت داریم و یکی از حالت‌ها رابطه وابستگی هستش و شاید این اتفاق که افتاده علاوه تئوری علم، فقط کوتاه برات میگم، در جایی که رفتارها و کردارهای انسان‌ها احساسشون به این باور باشه که من قدرت دارم، یعنی زندگی دیگری زیر دست من هست، یک حالت خشونت به وجود میاد، یک حالت قدرت به وجود میاد. و این خیلی وقتا مخصوصا در مدارس میبینیم ما که معلم احساس خوشبختی میکنه وقتی که قدرتشو نشون میده، یعنی این زندگیشو معنا به خودش میده. حالا همه معلم ها، من نمیگم اشتباه نشه، ولی این خشونت در هنگام وابستگی میتونه به حد انفجار برسه، یعنی که انفجار روحی برای خود اون شخص، لذت بردن از آزار زیر دستا. حالا تا اونجایی که من میدونم تعادل روحی این معلم یک مقداری زیر سوال بوده و وابستگی که شاگردا به این داشتن بسیار زیاد بوده. یعنی ما دو نوع وابستگی داریم، وابستگی درونی و بیرونی، که وقتی که در دادگاه هست ما باید اینو دقیقاً تجزیه تحلیل کنیم تا چه حد بچه‌ها زیر فشار بودن و در داخلشون آیا وابستگی به این آقا یا در گروهشون بوده که منبع خشونت بشه، چون تجاوز چیزی بیش از خشونت نیست و این نوع خشونت به تنهایی هیچ وقت اتفاق نمیفته. اگه خلأ احساس باشه خشونت خیلی شدیدتر میشه. ما باید در اینجا، اگه حالا دادستان منطقه حتما با علمی که داره، نگاه میکنه که چه نوع احساسی در اونجا بوده و چه وابستگی بوده و دونه به دونه تو هر بستر فکری که ما میبینیم که خشونت میاد ترویج پیدا میکنه، بزرگ میشه، یک فرهنگی اونو آبیاری میکنه. خشونتی که برای تجاوز هست لازمش یک فرهنگه، اون فرهنگ به وسیله یک فکر آبیاری میشه، آبیاری که میشه رشد میکنه، میوه اون افرادی هستن شاید مانند اون آقا که خشونت رو به عنوان کار بد نمیبینه، چون که جنایت رو وقتی که شخص به عنوان یک کار بد نبینه، حتی یک کار الهی میبینه، یک کاری میبینه که برای دیگران خوبه. مثالش کتاب خان بگم، میگن ما اگه افراد رو اعدام بکنیم که لباس بد میبوشن یا کار بد میکنن، ما به اینا کمک کردیم که هرچی زودتر به کجا برسن؟ بهشت. حالا ما زورکی هم نمیخوایم بهش بریم، میگم ما تو همینجا میخوایم باشیم، اونجا خود خدا ما رو میاد مجازات میکنه، ولکن نیستن که، چون میگن ما شما رو زودتر میخوایم از عذاب آینده جلوگیری کنیم. حالا من نمیخوام دیگه بیشتر وارد این ماجرا بشم، چون خشونت وابستگی میاره، خشونت تنهایی به وجود میاره، خشونت حداقل سه مرحله داره، مرحله چسبندگی داره، خشونت مرحله عادت داره، مرحله وابستگی داره که خودش یک دوران بارداری داره. خشونت همینجوری خشونت به وجود نمیاد که احیانا اگه یه موقعی خواستین برای شما باید جداگانه اینو تجزیه تحلیل کنم. بفهم. بسیار ممنونم. درباره این که یه روزی رو اختصاص میدن و الان همین روز چهارم ژوئن روز جهانی، تأثیرات این کار چیه؟ مثلا ما میبینیم که روز مادر، روز پدر اینها هست و متاسفانه همش هم تبدیل شده به یک مارکتی برای فروش یک سری اجناس یا رفتن رستوران و اینها. ولی نگاه شما به عنوان یه وکیل به اینکه یک روزی رو اختصاص میدن، همین امروز، به روز جهانی کودکان بیگناه قربانی خشونت، تأثیرات این یا به اصطلاح چه تأثیری داره؟ بله. این یک افکار خودشون خلق نمیشن. شما برای اینکه یک فکری خلق بشه احتیاج به اطلاعات داری. اطلاعات میتونه کسبی باشه و این در رابطه با مخصوصا سازمان‌های بین‌المللی که اطلاعات به ما میدن و ما کسب میکنیم، تولید فکر میکنه. وقتی که ما یک مثل امروز روزی داریم که حداقل دوستان و افرادی که علاقه دارن برن 2 دقیقه دربارش بخونن، آگاهی بالا میره. آگاهی بالا بره میتونه انسان به افراد دیگه‌ای که نیازمندن کمک کنه. آفرینش به وسیله آگاهی شکل میگیره.
به وسیله تقلید نمیادش شکل بگیره. ما میتونیم انسانهایی که قربانی هستن رو کمک کنیم موقعی که مثلا در چنین روزی برنامه های متعددی برای خانواده ها بذاریم و توضیح بدیم که چرا خشونت در یک خانواده خالق و مخلوقش رو از بین میبره، چرا خشونت در رابطه با بچه فضای خاموش در تربیت به وجود میاده، چرا فضای بی‌محبت درخت ها رو خشک میکنن و اون بچه در جامعه‌ای که احتیاج داره که قوی باشه از ابتدا خشک، یعنی از محبت وقتی خشک باشه بزرگ میشه. بس همین در چنین روزی بد نیستش که یک مقدار بیشتر به اون خزانه های خالی خودمون تو فکرمون ما بیاندیشیم و توش یک قرونی بندازیم و اون یک قرونی آگاهی بیشتریه. بسیار ممنون. یعنی یک تلنگری هست به ماها که اگر به اصطلاح منحرف که نه منصرف شده باشیم، خبر نداشته باشیم، لحظاتی رو یا یک روز رو به این فکر باشیم و توجه کنیم. و چقدر شما قشنگ گفتید درباره اون درختی که خشک میشه و اینها، اینجا دیگه آزمایش کردن، دو تا جوونه رو تو دو تا شیشه گذاشتن، یکیش رو حتی با محبت به اصطلاح و اون یکی با نفرت، و دیدن اونی که با نفرت داره آب میگیره و خورشید میگیره و اینها خشک شد، ولی اونی که با محبت بود به اصطلاح به زندگی خودش ادامه داد. شما اول صحبتاتون گفتید که یک کیسی داشتید که پدر و مادر مورد آزار قرار گرفته، میتونید در مورد اون صحبت کنید؟ یا من کوتاه من در بل. این رابطه بخوام بگم، همین امروز در دادگاه پرونده بودش که دختر جوانی اومده و میگه که با سیخ مادرش وارد بدنش کرده و آها اینو هفته پیش همینه. گفت بله بله خب به کجا رسید؟ دروغ میگفته یا چی؟ و افراد متعددی در اونجا بودن، وکیلا بودن، خبرنگارا بودن، به هر حال برای جامعه خیلی مهم بودش که بدونن که این سیخ کباب چند نوع خاصیت داره، فقط برای کباب کوبیده نیست، بلکه برای کار دیگه هم به کار برده میشه. و خوشبختانه با توجه به اینکه دادستان شهر و وکیل اون بچه که در اونجا بودن، تونستیم ما حداقل کاری که بکنیم اون 5 تا روشی که هستش بهشون توضیح بدیم که هر اتفاقی که در جامعه میفته، هر صحبتی که در افراد در رابطه با کسی که میشه، همیشه نباید درست باشه، بلکه باید بازی بی‌طرفانه نگاه بکنه که آیا این یک اتهامه و اگه این اتهامه چه مدارکی هست برای ثبتش. و امروز رو اگر ما تونستیم در درجه اول از خانواده حداقل امروز دفاع کردیم و تونستیم ثابت بکنیم که این خود بچه که دروغ گفته، این خدازاری که خودش کرده و خونی که افتاده، حداقل اگه خودش می اومد و در دادگاه حرف می زد که به هر علتی بوده نخواسته بیاد، در یک گروهی قرار گرفته که 2 نفر از اون گروه متاسفانه بچه های 16-17 ساله هستن که در مدارس مواد مخدر می فروشن و با کلک هایی که زیر فشار می زدن بچه های مهاجر رو، اینها رو به کارهایی وادار می کنن که بعدن وابسته می شن و می ترسن که اگه همکاری نکنن میان و اینها رو به پلیس می دن. مثلا دزدی. ما امروز متوجه شدیم که این بچه 13 ساله دست به دزدی زده بوده و مادر پدرش نمیدونستن. ما متوجه شدیم که 2 نفر که با تو مدرسه میرفتن و حتی پدر مادر در اینجا فهم کرد مدرسه جای امنیه، اینها 16 ساله 17 ساله بودن و مدرسه هم حتی مواظب نبوده که بچه ها که میان بیرون با چه کسانی ممکنه رابطه داشته باشن جلوی مدرسه. و خوشبختانه خود قاضی با توجه به پافشاری که ما کردیم که معلم مدرسه باید بیادش و توضیحات رو بده و پزشک مربوط که تو بیمارستان بود و جراحی در واقع باید میشد، چرا جراحی نشد؟ چرا اون خون رنگش نشون دهنده این نبودش که اون جوری که میگن زخم شده؟ چون خود رنگ خون به ما نشون میده که چه نوع زخمی هستش. و به همین علت ادامه داره جلسه دادرسی و در انتها برای من مهمش اینه که هر جای دنیا شما هستین، با مشاوره با وکیلتون میتونین بسیار بسیار مشکلاتو حل کنین و نه اینکه بشینین توی خونه بریم با 50 تا همسایه و
بقالی و مهندس و چه میدونم اینو اون حرف بزنین. مسئله که در جامعه ما بسیار زیاده اینه که با متخصصش حرف زده نمیشه و مرحله هایی که ما باید در دادرسی رسیدگی کنیم اغلب دیر میان پیش وکلا، و چون در مسائل مخصوصا جنایی مهمه که ما از ابتدا بیاییم با دادستان، با پلیس، با آگاهی، با همکاری بکنیم و خود ما به عنوان مدافع حق موکل بتونیم کنترل بکنیم کار قاضی رو، بتونیم کنترل کنیم دادستان رو، بهتره که در هر جای دنیا هستین زودتر با متخصصین تماس بگیریم. بسیار ممنونم. همین یادمه که اولین روزی که صحبت کردید شما گفتید که شما با استفاده از اون تلفن مادر و زمانهای تلفن مادر و اینها کمک بزرگی کردید، و یک شعاری هم شما دارید روی فیسبوکتون هست در رابطه با تماس با وکیل یا مشاوره با وکیل. اون اسلوگن یا اون حرف معروف رو اگه لطف کنید بگید بد نیست. معمولا ما میگیم مشاوره با وکیل ارزون تر از مدافع ای وکیل در دادگاهه. شما با پرداخت یه ساعت میتونین شاید چندین هزار یورو رو یا دلار رو بیاین جلوگیری کنین. معنا ماجره ارث داریم، وصیت نامه نوشته میشه، میرن. دیروز یه پرونده داشتیم که یه چنبه بودش، هفت نفر رفتن انگوش کردن زیر کاغذ، حالا نمیدونم چرا هنوز با انگوش کار میکنن توی کشور پیشرفته، آدمای با سواد، دکتر، مهندس، رفتن یه نشستن دور هم دیگه، این از اون پول میخواسته، کاغذ نشستن انگوش دادن، بعدن حالا که الان پولش در رفت میخوادش میگن آقا این انگوش مال کیه، این مال رجب علیه، اون مال احمد علیه، مال کی. و من موندم که تو این قرن جدید با وجودی که از کشور خودمون سالها دور هستن، ولی هنوز اون کاسه کوزه قدیمی که تو خونه ها زیر میزی یه جایی قایم بوده رو با خودشون آوردن و این انگشت زدن قدیمی هم در آلمان هنوز ادامه داره. بله، اینجا یه زبان مثالی هست که میگه کبوی رو میتونی از ده بیاری به شهر، ولی ده رو از کلش نمیتونی ببری بیرون. ممنونم. این ماجرای انگشت زدن هم منو یاد فیلمای صمد آقا انداخته. احتمالاً اینها فیلمای صمد رو زیاد تماشا میکردن. بازم از شما ممنونم. هر وقت که موضوعی بود و دوست داشتید چند دقیقه با ما باشید خوشحال میشیم که از به اصطلاح دانسته های شما، دانش شما استفاده کنیم. و خیلی قشنگ گفتید که مشاوره با یک وکیل ارزون تر از این میشه که همون وکیل بیاد از شما دفاع کنه. و به اونهایی که احتمالاً پناهنده هستن، پناهجو هستن، بگیم که بعضی وقتا میتونن از این خدمات شما اونها مجانا استفاده کنن. یعنی بله، ما مجانا ما این سرویس رو داریم. بله بله. چون که یک بار ده ماه حداقل در شهرهای مختلف برنامه هستش، در ساعت‌های معین میتونن بیان و در اونجا رایگان مشاوره خواهند داشت. و لازم هم نیستش که این قیمت‌های هنگفتی که به وکلا میگن 10000 تا 5000 تا 4000 تا اصلا لازم نیستش. اینا با ندادن تا حتی پولم ندن میتونن بیان مشاوره داشته باشن که چگونه از حق خودشون و چجوری بخوان فرمو پر بکنن. فقط این آخر کار میخوام بدون، چون در رابطه با این روز مهمی هستش خشونت، یه قسمت اصلی خشونت از تنهایی میادش و بزرگترین تنهایی یا بدترین نوع تنهایی، تنهایی موقعی که شما با همدیگه باشینه. یعنی وقتی دو نفر با هم توی خانواده زندگی میکنن، همسر همن، ولی وقتی همدیگر نمیفهمن یک خزانه توهی با هم دیگه درست میکنن. و اون تنهایی هر کدومشون با هم جمع بکنی دوتا تنهایی نمیشه، چهار برابر تنهایی میشه. فشار تنهایی در گروه چند برابر خطرناکتره تا یکی تنها زندگی بکنه. بسیار ممنون. مسئله بسیار مهمی که اغلب دعواهایی که ما در خانواده ها داریم برای اینه که توی داخلشون چند برابر این فشار به وجود اومده و دیگه نمیتونن خودشونو بیان بیرون و با یک بسیار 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 راحت با یه بار یا دو بار مشاوره تمام این مسائل که تو فکرشون هستش قابل حل. و خیلی وقتا جوامع قوانین رو وقتی بذاریم کنار هم دیگه میبینید با دستور عمل عملی یکی دو تا نامه که بنویسن راحت میشن و دو تاشون میتونن مشکلشون رو حل بکنن. بسیار ممنونم. دوستان عزیز، با آقای دکتر شهرام ایرانبومی هستیم از آلمان زیبا، از فرانکفورت. و شما هم میتونید از طریق فیسبوک، از طریق ایمیل، از طریق وبسایت ایشون باهاشون در تماس باشید. و من بازم از شما ممنونم آقای ایرانبومی. درود بر شما و بینندگان شنوندگان شما. بسیار ممنون. با امید دیدارتون و اینکه بازم با
شما باشیم در برنامه‌های آینده. مرسی. بسیار ممنون. روز شما بخیر. مرسی. بله.